سلام. این روزها یک جنگ شدید تبلیغاتی از طرف رژیم در مقابل جریان اطلاع رسانی مردمی در شبکه‌های اجتماعی وجود داره. بلندگوهای تبلیغاتی رژیم و به طور خاص تریبون‌های نمایش جمعه که حرف‌های اصلی ولی فقیه رو رله می‌کنند، دارن با تمام تلاش فوت می‌کنند تا آتش قیام رو خاموش کنند. یکی از ترفندهایی که روش خیلی مانور می‌کنند روی تعداد کسانی است که در قیام و اعتراضات شرکت می‌کنند. کل اینایی که تو آمار اغتشاشات شرکت کردن حدود 100,000 نفر تخمین زده میشن. ایران 80 میلیون جمعیت داره. یعنی صدای ملت ایران را باید از این راهپیمایی 13 آبان شنید. صدای ملت ایران را باید تو این نماز جمعه ها شنید. نه از این چند نفر افرادی که اونا اغتشاش کردن، آتش میزنن، میکشن، سلاخی میکنن و امثال اینا. ایران 80 میلیون جمعیت داره ها؟ پس اگر به قول تو فقط 100,000 نفر اومدن که زیر 1%، این که چیزی نیست. پس چرا این همه نگرانی؟ چرا صبح و شب روزه میخونید که تو قلب بچه‌های ما نفوذ کردن؟ بچه‌های ما الان اسیرن. فکرشون اسیره. اونا تونستن با جنگ شناختی به اسارت در بیارن بچه‌ها رو. بکشونن تو خیابون. بعد از چه آزادسازی کردن. بعد بچه‌ها رو برگردون. اما این کار یه شبه نیست. من میخوام اینو عرض بکنم. ما غفلت داشتیم. ما باید با جوانامون بیشتر صحبت میکردیم. ما نمیذاشتیم جوانامون اسیر بشن. اگر کل این اغتشاشگرا به قول شما فقط 100,000 تان، پس چرا این اعدام‌های وحشیانه؟ چرا فقط توی تهران 40,000 نفر امنیتی رو ریختی توی خیابون که بعد به قول خودتون بد جوری وا رفتن؟ من واقعا بچهای نیروی انتظامی هم امروز با آقای کریمیون عرض کردم، من خجالت میکشم. اینا 5-6 ماه بنده خدا درگیرم. میگه ما چقدر بهشون میدیم؟ ما 7 میلیون، 8 میلیون، 10 میلیون. چقدر میگین ظرفیت دارن بنده خدا؟ بعد بذار ببینم اونایی که میان توی نماز جمعه شما، تا حالا کسی بهشون با تفنگ ساچمه‌ای شلیک کرده؟ گلوله جنگی چی؟ با باتوم تا بال کسی بهشون حمله کرده بزنه؟ واسه متفرق کردنشون گاز اشک‌آور تا حالا زدن وسطشون؟ ببین تو اون نماز جمعه و راهپیمایی‌های حکومتی که حتی عیاب و ذهابش رو هم خود حکومت تامین میکنه، خود حکومت ازش فیلم میگیره پخش میکنه، بعدش هم دیگه اطلاعات نه تنها بهشون کاری نداره بلکه شاید یک ساندیسی هم بهشون بده، کل جمعیتی که میتونی بیاری همینه. این همه لشکر آمده به عشق رهبر آمده. جمعیت میلیونی کرمانشاه را مشاهده میکنید. 30-40 نفر آمدن برای تظاهرات بر ضد اغتشاشگران که بیشترش هم نظامی هستند. اگر راست میگی شما هر بار که نماز جمعه میذاری بگو اون ور شهر توی یک میدون دیگه هم هر کسی که میخواد علیه نظام تظاهرات کنه بیاد، نه شلیکی هست، نه باتومی، نه دستگیری، فقط هم یک شعار مرگ بر خامنه‌ای. بعد ببینیم چند میشیم. برای برخی جریان‌های داخلی و حامیان خارجیشون تنها دیدن جمعیت معترض مهمه. اگر یک تعدادی جمع بشن، اعتراض بکنن، اغتشاش بکنن، اونا میشن مردم ایران، جمعیت ایران. اما تعداد انبوه کسانی که با اعتراض و اغتشاش در خیابان مخالفن و حامی نظم و آرامش و آسایش و امنیت هستن، اونها دیده نمیشون. آخه مگه شما برای مردم آرامش و آسایش و امنیت گذاشتید که کسی بتونه خواهان اون باشه؟ اصلا میدونی آرامش چطوری به وجود میاد؟ وقتی که آزادی وجود داشته باشه. اما ماهیت نظام شما در اساس ضد آزادیه. از 40 سال پیش این رو ثابت کردید که این نظام بنیادش روی سرکوب و جنایت و اجبار سواره. اتفاقاً این اعتراضات برای رسیدن به آرامشه، چون تا وقتی که نظام ولایت فقیه سر کاره نه آزادی هست نه آرامش.
از قضا استمرار این اعتراضات نشون دهنده اینه که اتفاقاً اکثریت جامعه حامی این اعتراضات هستند، وگرنه چطور میتونه 3 ماه تداوم پیدا کنه؟ نکته دوم این که حدود 50 میلیون نفر ایرانی تلفن‌های هوشمند دارن، به اخبار فضای مجازی دسترسی دارن، وسط جنگ رسانه‌ای هستن اما خیلی ها نمیدانن یا غافل هستن. دشمنان با جعر خبر، نشر اخبار جعلی، تکرار این اخبار جعلی، برجسته سازی بعضی از خبرهای منفی میخواهد جوسازی کند و جامعه را ملتهب کند. دشمن با همین فضای مجازی به دنبال استمرار فتنه است. باید حواسمون باشه. بالاخره اینکه 50 میلیون ایرانی که گوشی موبایل در دست دارن فریب میخورن و میرن توی اغتشاشات رو باور کنیم، یا اینکه اغتشاشگرا عده قلیلی هستن؟ اگر قلیل هستن پس چرا میگی جامعه رو ملتهب کردن؟ بعد سوال، اگر قلیل هستن چرا تو نمیتونی با این همه رسانه و تلویزیون و نمایش جمعه و منبر و بوق و بلنگو یه قرص ضد التهاب درست کنی که جامعه رو آروم کنه؟ حالا سوال بعدی، ما جعل خبر میکنیم یا شما که میگی اون جوون که کشته شد افسردگی داشت، اون یکی بیماری زمینه‌ای داشت، اون یکی از طبقه سوم خودش رو انداخت؟ حالا ملت با چشم خودشون دیدن یا فیلمش هم گرفتن که از نزدیک شلیک کردی بهش، با باتوم زدی به سرش، بعد ما داریم جعل خبر میکنیم؟ سوال بعدی، اگر همه این اعتراضات فقط به خاطر جعل چند تا خبره، چرا تو کشورهای دیگه ملت با چند تا خبر جعلی نمیریزن بیرون برای سرنگونی حکومتشون؟ آها، احتمالاً اونجا فضای مجازی ندارن. آره، شاید همه چی اونجا فیلتره. ببین، اونی که میاد توی خیابون درد رو با تمام وجودش حس کرده که میاد توی خیابون. اون دانشجویی که میبینه همکلاسیشو گرفتن چون فقط 2 تا پست اعتراضی گذاشته بود، داره نبود آزادی رو حس میکنه. کشتن اون وبلاگ نویس زیر شکنجه که خبر جعلی نیست. دستگیری مهسا امینی به خاطر بدحجابی که جعل خبر نیست. وقتی در یخچال رو باز میکنی و خالیه، این که خبر جعلی نیست، این عین واقعیتیه که داره توش زندگی میکنه. ملتی که اومدن توی خیابون دیگه کارد به استخونشون رسیده، دیگه این حاکمیت دروغ و چپاول و جنایت رو نمیخوان، چه بفهمی چه نفهمی. آیا این اغتشاشات باعث نشد مطالبات به حق مردم به حاشیه برود؟ چرا گاهی از موارد اگر اعتراضاتی از گلایه‌مندی‌هایی از مطالباتی از نسبت به مسائل اقتصادی معیشتی عده‌ای میان آشوب به پا میکنن، فراموش میشود مطالبه به حق مردم؟ تو مطالبات مردم رو پاسخ بده، کسی دیگه اغتشاش نمیکنه. الان بیشترین شعاری که در این اعتراضات شنیده شده کدومه؟ همین مرگ خامنه‌ای. تو همین یه مطالبه رو حل کن دیگه، اغتشاش برای چی اصلا؟ چون مطالبات مردم خیلی واضحه. سرنگونی کف مطالبات اینجاست. اگر این رو میتونی پاسخ بدی که دیگه بحثی نداریم. بیا بگو ما صدای مردم رو شنیدیم، اینم کلید کاخ، استعفا بده برو. کردن خیلی دیکتاتورهای دیگه هم همین کارو کردن رفتن. اگر میتونی همین کارو بکن، ولی اگر نمیکنی که نمیکنی، پس دیگه هر روز منتظر دیدن این صحنه ها باش. دفتر نماینده فلواردون، رئیس مجمع نمایندگان است. در یک کلام یک راه بیشتر باقی نمونده، سر خم قدغن. وقت بخیر و خدا نگهدار.